فضای خانه، اتمسفیر خانه اگر عزیزان من غیبت باشه، اولاد یاد میگیره یا نه؟ یاد میگیره. مو فضای خانه مو دینی نیه، من فضای خانه مو احترام نیه. زن شوهر ده فلان خان خلاف فلان فیملی خو رشتہ دار خو هی شروع مونه. اولادم مگه ٹھیک ہے کہ بابے میں مگه درو ایکے میں درو مگه عادت پیدا مونه. یگو کس ناجائز کدالی ای وش نه سکی ور پور بوکشه. آتش انتقام از طریق غیبت شروع مونه خود تخلیه کدو باز پور خو میگره ای ما دیدم یه انتره و انترسته ناجایز تومت ها را برش میز غیبت و مقایسه کردوشی قدیگاه. بابا تو اگر میگنی که یک نفر کامپیوتر اپریتر است، تو میگنی یک نفر کاروبارش خوب است، تو اگر میگنی پیسهش زیاد است، تو چرا کدو کمپیر مونی مقایسه مونی کمپیریزن مگه دیگه نه؟ خود مهنت نمونه و آدم خودش مهنت نمونه، زحمت نمیکشه، تا امروز لم داده خانه، تا امروز لم داده. اور میگن یک روز بعد صاحبی گاڑی شد، صاحبی خانه شد فلان. آلی چی کار نه؟ ای سیالداری هی بجای که عملی مقابله کنه نمیتونه، بیچاره پیسه نداره. این مایه از طریق غیبت مقابلش اور خراب نه که منیشی شکمشی حسد هم است. ای پنج آخر نشی ایه که وابستگی دوستی و اجتماع و جمعی از دوستان. آقا دیده بعض اوقات بعض از دوستان که است 4-5 نفر جمع میشن، یه دیگه خوش داره ویزا بودن از ویزا تا کلان را جمع یک گروه وابسته شده به یک دیگه خو، یک دیگه خو خوش داره میخواه که دیگه خو بندار کنه. الان که تو میگنی خود تو مذهبی استی، لیکن امی که د گروه از کتابتی تی میگنی اونج غیبت هست او غیبت نکو عزیزانی من برادران اونا گوش نمونه. استی تو چیکار میشی؟ تو هم انوالو میشی، ملوث میشی به غیبت. چرا؟ چون ترس داره که اگر ما در اجتماع نرفتم اجتماع از گیرم تو تامونه، دوست از گیرم تو تامونه، جرأت نداریم که اونها رو بگیم نه غیبت نکن. ما خود در مقابل 5 دانه دوست 10 دانه دوست 20 دانه دوست کیا؟ خدا عزیزان من. پیش دفعه گفتم در خدمت شما یک ویدیو جور کردم کسانی که غیبت مونه. برای خواهرام امروز گفتم کسی که غیبت مونه، کسی که در بیماری غیبت مبتلا باشه 40 روز تمام اعمال تمام کارهای خوب ما دکاتیس کی موره از فردی که مو غیبت کردم. پس بفهم حساب بزن که اگر امروز ما غیبت را کردم مثلا خدای نخواسته از آقا را 40 روز که ما در منبر مورم تمام ثواب ما چی میشه؟ دکاتی آقا که رفته در انشاءالله که بعد از 100 سال که در عالم برزخ موره حساب کتاب میشه مگه اینی در ابو طالب 10 مجلس و 20 مجلس در ایام ماه مبارک رمضان تو خواندی. میگه کجا خواندم؟ ما عالم نبودم. نه مگه مولانا صاحب برید کده تب خلاف تو چیکار کرده بود؟ غیبت تو کرد. کربلا رفتم کاتیزی ما کربلا زحمت کشیدم، مهنت ما کردم، زحمت ما کشیدم، کربلا را کسته ناجوریش ما دیدم، ثواب کاتیز کی نکشته؟ آقا. خب حال شما توخ نه بس موږ خدایا تو چر مشکلات درو بریم مې امروز که ما غیبت ذکر کنم سبا از ماستر کنم 40 روز عبادت ما ازی بس 40 روز بعدی که ما میخوایم عبادت شروع کنم وس کی موره باز ازی بس میتر غیبت کده برم معنیش است که 60 سال زندگی کردم اصلا ما عملی ندارم از زمین عملی ندارم تمام دا کاتی مردم کردم از صبح کسته کار کو زحمت بکش برای روی کمپیوتر شده چیمای تو کسته درد کده آقای هستی ها شوقی مشه انوایس کو پیسا رही کو پیسا که دا کاتی کسته سید رمضان آقا رفته بابا کار ما کدوم پیسا انوایس درو دا کاتی دیگه کس میندازی
از مالک خو سوال مونه دیگه آغاز هم که رنگ و زحمت و اسپری تمام یک چماق درد سرخ خدا نخواست البته گفت پیسه در اکانت دیگه کس بره چقدر آدم زور میده صحیحه نه خب آقا غیبت هم میاد لذا کوشش کنیم عزیزان من سعی کنیم گناه را پلیدیش خبر شد